دایره سرهای غریبه و آشنا، تاریک روشن صورتهای گر گرفته از گرمای آتش، نه آتشی که در کنار چادر بزرگ زبانه می کشید. شبهای زیادی رقصیده بود، به 1000 جانب جهان دویده بود، اما نرسیده بود. همیشه همان جا بود که بود. نشونی که یادت هست؟ ها، روبروی دریا کوچه‌ای باریک، کنارش خانه‌ای با شناشیر سبز، 3 پنجره قدی دارد رو به دریا. آفرین آینه. آینه به چشمان مانس خندید، ماسه های دستش را تکاند، گیج به کلمات نگاه کرد، با انگشت اشاره اش زیر جمله ای خط کشید. چی نوشتم؟ وقتی تمامش کردی چه میکنی؟ چاپش میکنم. کتاب میشه. چجوری؟ همین جوری. عکس یه زن کولی روی جلدش چاپ میکنم. اسمشم میذارم آینه. نیم ساعتی او را رها کردم. دارش را برباد داد. پس این تنگ بود که رفت. پدر همچنان در خواب، اما دیگران بیدار. تو چی میفروشی دختر غمگین سینه اوریان؟ من آب دریاها را میفروشم آقا. پدر مرا خاک کن، مرا مثل پولهایی که هر شب بیشمردی در کوزه میگذاشتی و در چالی پنهان میکردی. مرا خاک کن پدر، مرا. میگویی کار چه کسی است؟ نامش را نمیگویم پدر. از او پول میستانی، پیش چشمانش خارم میکنی. نامش را هرگز نخواهم گفت. چون 5 روز زیر ضربه های قانون قافله جان ندادی و کلامی نگفتی، رانده میشوی. آینه است. قافله بیرونش کرده. میگویم 10 شبانه روز کتک خورده. ببین فال میگیره با این حال و روز. آقایون مواظب جیبتون باشین. از سر وظیفه میگم. چشم جناب سرمان. بهش گفتم آینه بیا با ما به جای هوشنگو برفت. تو که بیای نرخ بالا میره. تو هر مجلسی خودم 50 بهت میدم. خودم نوکرتم. گفت نه میخوام برم پایتخت. بذار پولش ته بکشه. گنگو گنا دستش حنا، گنگو گنا دستش حنا، گنگو گنا دستش حنا. در تاریکی شب به دشت دوم رسیدند. از سر گردنه چادرها را دیدند. خب انگاری رسیدیم. دورت بگردم بابا. آوازه کارهایت را شوفرها به اینجا آوردند. با او مهربان باش، مردی کن، قافله نمیگذارد. نیتوک بگذار سگ قافله باشم. نگران نباش، بهت گفتم که دخترم شیرازه، میبرمت اونجا. خیال کن خواهری داری. بیچاره پیرمرد دست خودش نبود. آن مرد مهربان که دخترش مریم در این شهر درس میخواند چه نشانه ای داد؟ چیزی مثل فرخنده بود، فلکه فرخنده. بازم افتادن دنبالشون. دوباره جشنه. آهای گمشی، این قبر صاحب داره. آهای این قبر منه، کجا میای؟ هیچ کس خاطره هایش را نمی فروشد. پس خاطره ها را انبار می کنند؟ جز این راهی نیست. اگر بخواهی آسوده باشی کمتر بسوزی. روزگار نویسنده ای که قهرمان قصه‌اش را گم کند روزگار خوشی نیست. باید رو به آینه بایستم و نگاه کنم تا شاید ردی از قهرمان گم شده کتابم بگیرم. تو کنار من بمان، نروی زیر درختی چال شوی. زمین هم نجات دهنده‌ای بیش نیست. تا درختی برویاند این و آن را در دل خود چال می کند.
دنبال کتاب خاصی میگشتین؟ راستش کتابی میخواهم درباره کولی ها. زنی کولی به نام آینه. نویسندش کیه؟ نمیدونم آقا. آخر چجور بانگت بزنم؟ خوش دارم همیشه بگی آقا، آب دریاها را میفروشم آقا. سرانجام جهان از حضور پیرمرد خالی شد. قبیله اما بود که هنوز مردانش به چشمان او نگاه نمی کردند. دور تا دورش می نشستند تا با گلویی که 1000 بار صاف می شد قصه های گذشته را واگویه کنند. پیراهن را به تن می کند، خلخالهایش را می بندد. گیسوان بلند را پریشان روی شانه رها کرده، به چشمانش سرمه می کشد. روبروی او می ایستد و می پرسد تویی؟ توام. برقصیم برقصیم. در تاریکی شب زنی شوریده بر بام خانه دور شعله‌های آتش می‌رقصید. صدای خلخال‌های زن در شهر پیچید و عاشقان عشق با پنجره‌های بسته خود کلنجار می‌رفتند تا آنها را بگشایند و جانب صدا را بشناسند.